طرز تهیه سماق پلو، غذای اصیل و بسیار لذیذ ایرانی. مواد لازم: گوشت چرخ کرده 450 گرم، پیاز رنده شده و آب گرفته شده 2 عدد، برنج 3 پیمانه، زعفران دم شده 1/8 پیمانه، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری و سماق به میزان دلخواه. ابتدا برنج رو کاملا بشورید و سپس برنج رو خیس کرده به همراه 3 قاشق غذاخوری نمک مخلوط بکنید و برای 2 ساعت کنار بگذارید. برای هر 1 پیمانه برنج 1 قاشق غذاخوری نمک استفاده میشه برای خیس کردن برنج. سپس جداگانه پیاز رنده شده و آب گرفته شده رو به گوشت چرخ کرده اضافه بکنید. فلفل سیاه رو اضافه کرده و نمک رو به میزان لازم اضافه بکنید و مواد رو با دستتون کاملا ورز بدید تا یک دست بشه و به خورده هم بره. سپس روی کاسه رو پوشونده و کاسه رو برای نیم ساعت داخل یخچال نگهداری کنید. بعد از نیم ساعت کاسه رو از یخچال خارج کرده و شروع به درست کردن کوفته های قلقلی سایز کوچیک بکنید. سایز کوفته ها سلیقه‌ای هستش ولی خیلی سایز کوفته ها رو بزرگ نگیرید. سپس کوفته های مورد نظر رو داخل مقداری روغن در تابعی تفت بدید و سرخ بکنید. بعد از سرخ کردن کوفته ها رو کنار بگذارید. برای آماده کردن برنج قابلمه‌ای رو سرخالی پر از آب بکنید و اجازه بدید تا جوش بیاد. بعد از جوش اومدن برنجی رو که خیس کردیم آبش رو خالی بکنید و برنج رو به قابلمه در حال جوش اضافه کرده و اجازه بدید برای 10 دقیقه برنج بمونه تا کاملا نیم پز بشه. هر چند وقت یه بار میتونید برنج رو هم بزنید. بعد از نیم پز شدن برنج رو آبکش بکنید. برای دم کردن سماق پلو ته قابلمه رو روغن بریزید طوری که ته قابلمه رو بپوشونه. اگر دوست دارید ته دیگه مورد نظرتون رو بذارید مثل سیب زمینی یا نون میتونید این کارو بکنید و سپس 1 لایه برنج سفید رو ته قابلمه ریخته مقداری سماق روی برنج بپاچید. سپس مقداری از برنج سفید رو داخل گوشتای چرخ کرده ریخته و با گوشتای چرخ کرده قاطی بکنید و از گوشت چرخ کرده ها 1 لایه روی قابلمه روی برنج بریزید. دوستان گوشتای چرخ کرده رو در وسط قابلمه قرار بدید و سعی بکنید که گوشت ها به دیواره قابلمه نچسبه. سپس 1 لایه برنج سفید روی گوشت چرخ کرده ریخته و دوباره سماق روی برنج بپاشید و 1 لایه دیگه گوشت چرخ کرده رو روی برنج بذارید و به همین شکل ادامه بدید تا کاملا مواد تموم بشه. در لایه آخر بعد از پاچیدن سماق زعفران دم شده رو روی برنج بریزید. سپس ته استکان یه مقدار آب ریخته و روی برنج بدید و مقداری روغن هم روی برنج اضافه بکنید. اگر دوست دارید غذاتون خیلی خوشمزه تر بشه میتونید مقداری کره هم روی برنج قرار بدید. در قابلمه رو دم کنید و یه حوله تمیز بپیچید و برنج رو برای نیم ساعت الی 40 دقیقه با حرارت ملایم اجازه بدید دم بکشه. بعد از دم شدن برنج رو سرو کنید. این برنج فوق‌العاده خوشمزه هستش و چیزی کمتر از مزه چلوکباب نداره ولی به نظرم خیلی خوشمزه تر.